چطور بچه اومدیم راجع به پرنس آف پرشیا لاست کراون صحبت کنیم، اثری که اگه طرف اینجوریه که آقا نه این ایرانیه باید همه حمایتش کنید چون این ایرانیه، من افتخار میکنم به کوروش اهورامزدا و افتخار ایرانی، یک آوریایی اصیل از این اثر دنبال میکنه فلان میکنه. جدا از اونم اون طرف قضیه که دقیقاً به خاطر همین چیزا سراغ اثر نمیرن. خیلی ساده جمع جور بخوام بهتون بگم، با یه اثر خوب طرفیم که اونقدر که باید بهش بها داده نشد و صحبتم کامیونیتی ایرانی نیست، کلا کامیونیتی گیمه. ولی این اول ویدیو رو که بحثش کردم، من یکی از بچه‌ها رو مثال میزنم، خودش هم میدونن ویدیو رو ببینه متوجه میشه. حالا نیازی نیست اشاره کنی، اگه دیدی اسم تو که نمیبرم، حالا خودت نیا بگو منو گفت. یه سری بچه‌ها هستن که دیگه خیلی از اون فاز میدل ایسترنی بدشون میاد که تا حدی قابل درکه به خاطر اون دلایلی که میدونید مشخصه، و دیدن یه سری آرکیتکچر مثلا ایرانی باستانی یا مثلا تاریخ اهورامزدا و کوروش و چیزای این شکلی ممکن اصلا تریگرشون کنه و خب اونقدر نتونن لذت ببرن. اودین را سپاس، من اون شکلی نیستم، هنوزم میفهمم اون فاز مد نظر من رو هم اذیت میکنه و به نظرم چیزی که برای ما ایرانی ها این حالا جای صحبت داره، یه مقدار زیاد مستقیما مربوط به بازی نیست، مربوط به چیزای میدل ایسترنی و چه میدونم یه سری استتیکا و ستینگا و تاریخ و اینجور چیزاست. من اونجوری نیستم و خیلی خوشحالم بابت این قضیه. من یک سری چیزای میدل ایسترنی رو خیلی دوست دارم و به خاطر اینکه میدل ایسترنی هم دوست ندارم، یعنی اون بازار هالیوودی، اون بازار غربی انقدر یک سری کانتنت های تکراری رو به من میده، یک سری فضاهای خشکی رو به من میده که یک سری جاها میدونید خب من چیزای شرقی هم خوشم میاد، چیزای میدل ایسترنی هم بعضن خوشم میاد، اینجوریه که زیباست و جذابیت خوشو داره، تفاوت‌های خوش داره، آدم حال میکنه. بعضی موقع موزیک هست، بعضی موقع نوع اون پوشش هست. هرچند پرنس آف پرشیا هم بعضی موقع‌ها حس هالیوودی میده، یعنی هنوز اون غربیه رو میده، یعنی بیشتر انگار میخواد غرب پسند باشه تا حالا حتما ایرانی پسند اگه بگیم. ولی پرنس آف پرشیا تر از این من بازی نکردم تو زندگی. من همه پرنس آف پرشیا رو رفتم به جز اون اولیه قدیمیه که اونو خیلی ها نرفتن. من پرنس آف پرشیا رفتم، این اولین باری بود که حس کردم واقعا دارم یه پرنس آف پرشیا بازی می‌کنم، پرشیا رو توش حس می‌کردم. یه مثالی میزنم که حالا چون از این ور قضیه می‌خواستم شروع کنم دیدم در نمیاد، ولی باید مثالا رو بزنم. بازی سرجام مثل اونه که یک کبوتر که حالا نه ولی خب یه چیزی برداشته داره رنگ میکنه به اسم ققنوس داره میده به تو. حداقلش اینه که تو لایه اول قضیه خیلی خوب این کارو انجام میده. تو شاید اصلا یه هفته اون ققنوس رو نگه داری بگی او مای گاد باورم نمیشه چقدر زیباست، چقدر خوبه، چقدر، ولی اگه ققنوس شناس باشی اونجوری بری وارد قضیه شی اصلا همه چی ایراد داره. با اولا که این اصلا ققنوس نیست، دوما که خب اصلا این چیه واسه ما رنگ کردی، چرا این شکلی رنگ کردی، اصلا یه سری جای این رنگا نمیخوره، ققنوس همچین رنگایی نداره، اصلا اینجا بالشو نباید اینجا بذاری. میدونی چی میگم؟ یه ذره مثلا احمقانه است ولی خب حس میکنم ساده ترین حالتیه که میتونم این قضیه رو خیلی سریع جمع جورش کنم و شرح بدم. و یه بحث دیگه تا اینکه برم سراغ بازی صحبت کنم اینه که همونطور که فیلم بد رو همه میزنن، بازی بد رو میزنن و باید هم بزنن و نباید حمایت کنن، یه سری حرفای این شکلی، این طرف قضیه هم باید حمایت کرد، یه چیز خوب. ولی اینجور جاها، اون جایی که بحث تعریف کردن میشه، بحث دوست داشتن میشه، بحث هیت ندادن میشه، 2 دقیقه یهو همه عقب میکشن، حرفی برای گفتن ندارن، واکنشی نشون نمیدن. ان اوکی زیاد دستش نمیذارم، زیاد روش گله نمیکنم، ولی خب تجربه من از پرنس آف پرشیا چه شکلی بود؟ تجربه من رو نینتندو به شکل دریانوردی بود. متاسفانه هنوز نتونستم پول اینو تهیه کنم که بازی رو بگیرم و نمیتونم، یه ذره شرایطم این تو آن پاسه و اون پولی که دستم میاد سعی می‌کنم خرج یه سری چیزا دیگه بود و از اون طرف نمی‌خواستم سراغ بازی برم، ولی اینطوری بودم که نمیشه دیگه، من هر جور شده باید اینو بازی کنم، اصلا ندارمه. رو استیم نبود، دیدم که آقا راه حلی نداره، باید بریم دریانوردی. کشتی آقا ما لنگر منگر رو برداشتیم و چیز کردیم و زدیم تو دریاها و احتمالاً هر چیزی مربوطه به اونا خراب کرد تجربه‌مو. من یه اصراری که خیلی موقع‌های دارم اینه که بازی آشغال رو هم حتی پایرت بازی نکنم، این نیستش که حتما حمایت کنم، اصلا من درگیر اینجور چیزا نیستم، ولی مثلا کرمیه که همین الان واسم اتفاق افتاده که چی، من نمیتونم بگم مشکل بازی بود یا نه، یه سری اتفاقی که واسم افتاد، یعنی نمیتونم بگم که آقا این میدونی مشکل دریا بود، مشکل کشتی ما بود، مشکل طبیعت بود، چی بود آقا چرا اینجوری شد، چرا ما کشتیمون پاچید، این چه تجربه بود من داشتم. نمیتونم بگم واقعا بازی بوده، سر همین میگم همون اول همه رو میگم
زود ازش رد شیم که بعد بریم سراغ چیزایی که دوست داشتم. بازی وحشتناک توی تنظیم صدا، مزخرفه، یعنی اصلا ساوند افکت درست پخش نمیشه و بازی‌های اساسینز کرید یه حالت ویدیو توری اگه بگیم مثلا داشته باشه و تو میتونی اینو بذاری رو اسپید 2 یه سه جای انگار اون شکلی میشه. یعنی چون قبلا اینو مثالش زدم راجعش صحبت کردم دارم مثال میزنم، اگه متوجه نشید که اوکی مهم نیست. مثلا کاتسینا انگار با اسپید 1.5 داره پخش میشه، بعد صدای معمولیه، یا یه جا اون کاتسینا با سرعت معمولی بود بعد صدای مچ نبود، بعضی موقع ساوند افکت نبود، بعضی موقع موزیک نبود، بعضی موقع موزیک بود تصویر نبود، بعضی موقع کلا گلیچ میخورد، بعضی موقع انمی‌ها منو وان شات میکردن، بعضی موقع من انمی‌ها رو وان شات میکردم. انگار دیفیکالتی بازی در حین تجربه واسم هی عوض میشد. اینطوری بودم که یه جا چرا انقدر آسونه، یه جا چرا انقدر سخته، چرا این شکلیه، چرا من یه جا انقدر کم دمیج میخورم خیلی دمیج میدم، یه جا اصلا هیچی دمیج نمیدم و خیلی اصلا چیز عجیب غریبی بود. و بیشترین مشکل سر اون تنظیم صدای بود که مثلا صدای یه وایس اکتور تا ته بالاه، مثلا من خیلی خوب دارم اینو میشنوم ولی هنوز رو موزیک سوار نیست. حالا جدا از اینکه اون یه نفر رو موزیک سوار نیست، صدای یه نفر دیگه هست که اون رو موزیک سواره، همه چی مچ اینا، صدای یه نفر دیگه هست که مثلا ته چا میاد، اون یه نفر دیگه صداش نمیاد. خیلی افتضاح، خیلی افتضاح، یعنی خیلی اذیتم کرد. کاش این شکلی نبود. بازی من تمام کردم یادم اینطوری بودم که کاش تو یه استیت بهتری من اینو پلی میدادم، چون من میگم من واقعا من حاضرم پایرت اگه قرار بازی کنم کلا بازی نکنم. میگم هنوزم بحث اون ساپورت نیست، درگیر این چیزا حالا نمیخوام بشم بحثش بکنم. بحث اون چیزاست که آقا من اینجوریم، من که یه بار دارم اون وقته رو میذارم، من دارم 20 ساعت باشه 100 ساعت باشه آقا فدای سرت، من دارم اون وقته رو میذارم، خب چرا این شکلی تجربه کنم؟ منتها خب بازی رو دوست داشتم، خیلی دوست داشتم برم سراغش، خیلی فازشو گرفته بودم و فازش هم گرفتم، کلیتش خیلی دوست داشتم، خیلی لذت بخش بود. یه سری جاها مثلا یه سری ویش لیستای متفاوتی دارم که بعضیشون اشاره میکنم، مثلا کاش یه سری جا موزیک سنگین‌تر ایرانی بود، مثلا وکال بیشتر داشت، کاش مثلا از اول تکلیفو مشخص میکرد که آقا می داستان فیکس بود. به نظرم من با داستانا اوکی بودم ولی از اول به خاطر اون حالا بگیم تبلیغات اشتباه یا اون شکلی که اصلا بازی رو نشون دادن، اصلا کاراکتر اصلی شما اولا پرنس آف پرشیا نیست. خب این که پرنس آف پرشیا نیست صرفا جزء سرباز جاویدان مثلا حساب میشه، همین بهونه کافی میشه که آقا اوکی پس پرنس آف پرشیا کیه، دیزاین اون چه شکلیه، صدای اون چه شکلیه، داستان اون چه شکلیه، که به نظرم پرنس آف پرشیا این اصلا خیلی خوب بود، فیکس بود، گیم پلی بازی اینا انقدر اوکی بود که مثلا من میدونی حال میکردم و با کاراکترها هم لذت بردم. یعنی یکی دو جا اینجوری بودم که آقا ایول تو این کاراکتره که برای من درست کردی من یادم میمونه، یعنی حداقل 4 تا چیز ازشون یادم میمونه، حتی اگه مثلا چیز خفنی نباشه ها، یعنی مثلا نمیگم تو نویسندگی هنر کردی مثلا چه بدونم چیز جدیدی به من ارائه دادی، اون جوری که اجرا کردی حالا مثلا من یادم میمونه. اگه به بازی تو فکر کنم این کاراکترها میاد تو ذهنم. من یه چیزی تو اسکیل مثلا گاد آوار بازی میکنم، یه سری چیزا جلو میذاره، کلی داستان میچینه، کلی دیزاین باسه خیلی وحشتناک سخت فلان بیسار، اون لحظه شاید خیلی حال بده بگی چقدر این خفنه، ولی یادم میره، یعنی مثلا یادم نمیمونه. ولی پرنس آف پرشیا حداقل نه، یعنی میگم مثلا هر موقع بهش فکر کنم حس میکنم یه 2 تا کاراکتر 3 تا کاراکتر هستش که یادم بمونه، 3 تا مثلا 5 6 تا لحظه خفن و خوب و هست که مثلا به یاد بیارم بگم آقا ایول چقدر اصلا به عنوان یه تجربه خوب تو ذهنم میمونه. یه چیزی که نوشتم و من شخصا خیلی بدم بود این بود که اون مسیرش جایزه شماست نه اون جایزه‌اش. جایزه خیلی بدی میده که حداقل من اهمیت نمیدادم یا حال نمیکردم، رو گیم پلی بازی افکتی نداشت که باعث میشد یکم اذیت شم. یعنی مثلا بعضی موقع به جای کاسمتیک یا تالیسمن میداد یا خود اون کاسمتیک ها یا مثلا یه 4 تا ابیلیتی داشتن یا اون تاثیرا رو گیم پلی میذاشتن خیلی خوب میشد و مثلا جایزه رو که میگرفتم اینجوری نبود که بابا این چه کثافتیه و درجه اون حسبده رو میگرفتم به نسبت مثلا چالشی که داشت، ولی یه لحظه به اون مسیر و پلتفرم باحالی که مثلا باهاش اومدم تا به این برسم به اون که فکر می‌کردم اینجوری بودم که آقا جایزه وجود اون پلتفرمینگ بود، انقدر که مثلا تمیز و خفن و باحال در اومده بود و یه سری جا اینجوری بودم که ایول پلتفرم‌های این شکلی بازم جلوم بذار، پلتفرم‌ها خیلی حس دقیقی میدادن. یه چیز دیگه که دوباره اشاره کردم سر همون کفتر و ققنوس و اینا، کاش اون خلوصه بود و اینکه مثلا کاش می 4 تا ورجیل مومنت و کریتوس مومنت گنگ پلنگ و مثلا نمیاد با یه کریتوس قاطی کنه به من بده، میتونه چیزای یونیک‌تر و خفن‌تری بذاره، ولی خب بازی همینجوریش هم حس میکنم شکست بوده و این خیلی بده، این خیلی حیفه، در صورتی که خوبه واقعا همین چیزی که الان هست یعنی عالیه، صرفا ما میگیم عالی‌تر میشد حالا به ذائقه ما، یعنی به سمت ما، ولی خب اگر قراره این چیزی که درست کردین و مخاطب رو جذب کنه، مخاطب اینو ببینه لذت ببره، بگه اورجیل بذار بگی بذار آقا جذب بذار یه لحظه نگاه بندازه با اون ستینگ لذت ببره، بیاد نگاه کنه که آقا چه ستینگ یا چه آرکیتکچری، چقدر خوبن انوایرمنت‌ها، چقدر خوبه این فضا، چقدر خوبه موزیکه، اصلا گوشم تو جلا بده بابا ایول. بعد بخوام اسپویل نکنم، خب یه کاراکتر هست که اون باس اصلی اونایی که بازی کردن خب اون هست دیگه، اکچولی خفنه، اکچولی هم همون چیز است، وایس اکتورش باحال و اینا، یه سری باسا رو فراموش نشده
میزنی ولی اون موقع که بازی میکنی حال میده، یعنی اون لحظه باحاله ولی بعد از اون نظر من خیلی فراموش شدنیه. بعد یه دونه اون داداشمون فاز آرش کمانگیر طوری داشت، اونم خیلی خوب بود، من با اونم حال کردم خداییش. یعنی من اونقدر مترویدوانیا رو دوست ندارم، میتونه اذیتم کنه خیلی موقع، ولی سر پرنس اوکی بودم، اذیت نشدم، هیچ لذت بردم و مثلا اینجوری هم که آقا من با سر این میتونم بیام بازم اینو بازی کنم. بازی این شکلی بود که من یادم قشنگ وسط بازی یهو بزنم آقا این چقدر خوبه، این کاش من یه دیویل میکر یه بایونتا این شکلی داشتم، من جونمو میدادم برای این، یعنی قشنگ جونمو نمیدم ولی خب انقدر حال کردم که در جا بازیایی که مثلا دوست دارم میتونستم تصور کنم توی این فازه که بگم آقا این چقدر اکشنش خوبه، چقدر کامبتش عمق داره، هولی شیت. برس کن یه DMC مثلا یه بایونتا این شکل. و مثلا توتوریال بازی خیلی جاها مثلا من میزنم میگم چقدر بده، بذار خب اینجا تعریف کنم بگم چقدر خوبه. چون در عین اینکه میتونه خیلی ساده بازی کنی و ببری جلو، بازی هودن بهت نشون میده که میتونه چقدر عمیق باشه و چی برای ارائه داره، از اونجا به بعدش دست خودت. بعد تو رو معجب میکنه توتوریال پلی بدی، به خاطر اینکه توتوریالا رو که میری بهت مثلا 50 تا مثلا کرنسی میده، میتونه اینو نده خب ولی میده، چون میده تو میگیری بازی میکنی، میگی آقا بذار مثلا جایزه بعدیشو بگیرم، مثلا کرنسی بعدیشو بگیرم، بذار جمع کنم که مثلا آپگرید اینو بکنم. توتوریال میگم که چقدر باحال، چقدر خفنه فلان. اینو دوست داشت، یعنی اینو خیلی اگه بخوام مثلا یه ویدیو بدم هر چیزی که راجع به پرنس اف پرشیا دوست داشتم، چیزای زیادی هستن. بازی دقت زیادی داره، یعنی یه سری جا پیکسل پرفکت توی اون پلتفرمینگ. نمیدونم بگم قطعاً که پیچیده نبود ولی خیلی ساده‌ام نبود، یعنی اگر جایی ساده بود و گیر می‌کردم هم اینطوری نبودم که بگم چقدر حس بدی گرفتم، اینطوری بودم که آقا انقدر کلینه، مثلا انقدر تمیزات بری جلو هر چقدر ساده باشه، انقدر مثلا تمیز بازی کنی تو مثلا حس بدی بهت نمیده که میخوری، اینجوری که میدونی اوکی میفهمم این پلتفرمی که چیز عجیب غریبی نداره، ولی اگه نتونستم خودم یه اشتباه ریزی کردم و چقدر تمیز در میاره و چقدر ساده تو اینو میری جلو، خیلی خوبه. من نمیدونم دقیقاً بعد چه شکلی باشه، یعنی اونقدر تجربه بازی پلتفرمینگ ندارم توی تاریخچه بازی پلتفرمینگ و بین شاهکاراش، ولی میتونم بگم اگه مثلا بیشتر به اون آزادی عمل نیاز توی بازی پلتفرمینگ و اینکه چطور بتونی دور بزنی همه چی و مثل زلدا تیر آف کینگدم توری، اون شکلی نیست. یعنی این شکلیه که صرفا باید بفهمی اوکی این پازلیه، یعنی مثلا من همون بار اول یا بار دوم میفهمم بعد چیکار کنم، اینو تمیز اجرا میکنم و صرفا میرم جلو. من این اپروچ به پلتفرمینگ هم دوست دارم، اینجا به من خوش گذشت این پلتفرمینگ، به جز مثلا 3-4 جا که واسه کل دنیا سخت بود و واسه منم مطمئنا بود و بقیه جاها اوکی بود، ولی اون 2-3 جایی هم که میگم خیلی سخت بود مثلا اینجوری نبود که حال نده ها، یعنی فوق العاده بود، یعنی اصلا تموم شد اینطوری بودم که وای چی بود پسر، و هر لحظه حال میکردم، مثلا هر بخششو میرفتم جلو. اون پلتفرمینگایی که سخت بودم سختی بود که واقعا حال میکردم، حتی با اینکه مثلا شاید میگم اون آزادی عمل مثلا تو نداشته باشی، مثلا که چطور بهش اپروچ کنی، حالا بپیچونیش دورش بزنی یا هر چیزی. لوکالیزیشن بازی به نظر من اوکیه، از معماری بازی گرفته خیلی چیزای دیگه. اگر نظر تاریخی یا خیلی چیزا وارد عمق قضیه بشیم، گفتم اجرا که اصلا هیچی، همه چی میتونه افتضاح باشه، یعنی بعد که هیچی افتضاح، ولی تو کلیت قضیه برای اون لایه اوله برای من فوق العاده بود. یعنی اصلا شاهکار اینجوری که بابا آفرین، یعنی واقعا آفرین، یعنی یه چیزایی داشت سورپرایزت میکرد، میگفتی دمتون گرم، عشقید. من با یه چند تا چیز کوچیک و بزرگ بود که بازم مشکل داشته باشم، مثلا یه باسی که اگه فول گیم هم دیده باشی چندین بار اشاره کردم، کاش موزیکش بهتر بود، کاش توی اون فیز دوش کلا محیط هم آتیشی میشد، ولی اون فاز متفاوتی گرفته بودن سمتش، بازم اوکی بودم. میگم من برای اولین بار حس کردم دارم پرنس اف پرشیا دارم بازی میکنم، یعنی توی کل پرنس اف پرشیا من این اولین بار بود که حس کردم دارم پرنس اف پرشیا بازی میکنم. اونا رو خیلی دوست داشتم، اونا رو من پلتفرمینگاشون رو دوست داشتم، آرت استایل اون پرنس اف پرشیا آخریه رو دوست داشتم، یه سری موزیکاشون رو هنوز گوش میدم، دوست دارم سراغ کل فرانچایزش دوباره برم و خواهم رفت، حتما این کارو میکنم، روی استیم دارم همشونو. اینجوری بودم که آقا دمتون گرم شما اینقدر کامل اومدید، وایس اکتور هم گذاشتید، اصلا همه چی فارسی فلان، یه حس عجیبی دارم میگیرم، یعنی بذار زیاد ناراحت کننده است دیگه که حالا ما نتونستیم بیشتر دست داشته باشیم توی این اثر کمک کنیم، یا چه بدونم 4 تا پروفسور شاید پیدا نکردن که راجع به تاریخ ایران، میدونی چون مثلا هر اثری که اینا درست میکنن یه پروفسور تاریخی میارن و میدونی 4 تا حرکت باز میزنن که حالا بازم تاریخ عوض کنن یا نکنن هرچی. هرچند در حال حاضر بهتر که نداشتیم احتمالاً. از طرف دولت، از طرف مردم من اونقدر گیم دیولپر ایرانی نمیشناسم متاسفانه. حس میکنم اگه از طرف دولت مثلا خواست همکاری شکل بگیره میشد اسلام و آخوند و این حرفا که اصلا ولش. باز دوباره نوشتم که این بازی مثلا از اون بازی بود که خودش باعث میشد دلم یه چیز دیگه بخواد، نه اینکه بخاطر اینکه بده، اینقدر خوبه که بگم مثلا
دیویل میکرای با اینتا اینجوری میخوام کاش مثلا یه پرنس اف پرشیا این شکلی دیگه بگیریم، بعد مثلا فلان میفولوژیا رو بذارم، فلان حرکتا رو بزنم، فلان داستانا رو مثلا روایت کنم. دو تا واسه بازی واسم سرجم سخت بود، اینو نوشتم اوکی بود. بعد چک پوینت ها یکم با فاصله بودن بعضا، ولی خب چیکارش کنم همین نوشتم، به نظرم بیشتر بود به هم میریخت. و در کنار چک پوینت اینو نوشتم که با اینکه یکی از چالشام این بود که مثلا بین کدوم چک پوینت انتخاب کنم ببینم مسیرم میتونه نزدیک‌تر باشه، چون بعضی موقع ها لذت نمیبردم از اینکه مثلا اون مسیر رو باید طی کنم، چون میدونستم دقیقاً قرار کجا برم. اینطورم که بابا من مطمئنم یعنی قرار بوده من یه جا اونجا برم، تو چرا مثلا یه چک پوینت ریزم که شده اونجا نذاشت. ولی در ازاش مپ یعنی نمیدونم بگم ساده است، آناست، نمیدونم یعنی مثلا به نسبت بقیه مترویدا خب احتمالاً ساده است ولی خیلی خاناست. بعد یه قابلیت عکس انداختن از هر محیطی که توش هستی و کلا اون شکل مپ باعث میشد کاملا میفهمیدم چی به چیه و یه حس عجیب و غریب و خیلی بدی که مثلا توی یه سری متروید دیگه منو اذیت میکنن با شکل مپ هاشون یک سری چیز دیگه دائما مثلا اون حس اذیت رو من میدادن دیگه، من اینجوری نمیگرفتم. و من اینطوری بودم مثلا توی یه سری بازی دیگه من اینطوری بودم خب آقا من مپ دارم یا صرفا برای گیج کردن من این چیه، خب آخه چه مزخرفی این خطا که کشتی، خب من چیکار کنم، من مپ آخه تو قرار نیست چیزی یادم بمونه اصلا چه وضعش. اینجا به نظر من این قضیه رو خیلی خوب در آورده بودن. شاید مثلا اون لایزافی باشه که بگیم اوکی این صحبت رو من توی دیزاین همه بازی فرام سافر بده، اشتباهه یا باید مثل بازی فرام سافر باشه کردم، بایدها و نبایدها و اینکه حالا چی اشتباهه چی درسته. ببینید یه تجربه‌ای که اونجا من ازش لذت نمی‌بردم دقیقاً خب اون چیز است دیگه، یعنی اون تجربه مد نظری که شاید یه نفر دیگه لذت میبره. من توی پرنس اف پرشیا تجربه‌ای که اونا به من میدادن و از طریق مثلا مپ و چه بدونم اینجور چیزا از دست دادم عملاً، یا یه تجربه دیگه گرفتم که این پرنس اف پرشیا رو فعلا بیشتر هستم، یعنی مثلا اینجوریه که اوکی این مسیر رو من میپسندم. و دوباره راجع به پلتفرمینگ نوشتم چون فکر کنم بازی رو تمام کردم رفتم دوباره سراغ چالش و پلتفرمینگ و اینا. دیگه چی نوشتم وارد جزئیات بشیم خیلی چیزا ایراد داشت ولی خب نمیتونستم تشخیص بدم بازی یا نه، وارد اونها نمیشم. بعد یه چیز خیلی ریزی داشتش، من اینو نوشتم اینو حال کردم به خاطر اینکه اگه تو بازی دیگه یه همچین چیزی هست من بازی نکردم، من تجربه نکردم متاسفانه. این شما یه پلتفرمینگ به خصوصی میری اصلا سختم هست و اون مسیر رو چند سری میری تا به تهش میرسی، میبینی که اونجا یه سکه شاهی هست، اگه اون کل مسیر رو برنگردی و پات به زمین نرسه بهت نمیده. به نظر من خیلی خوبه، فوق العاده است. این چقدر تصمیم و دیزاین چویس ریزیه، یه لودولوژی کامل میشه از این از در آورد. لودولوژی میشد دیگه نمیدونم، چون جلوی اینکه بروت فورس کنی رو میگیره، یعنی باید تمیز پلی بدی تا اونو برگردونی که به نظرم چیز باحالیه. یعنی و این کاری که میکنه باهات رو هستم شدید، یعنی اینو حتما باید اشاره میکردم. دوبله است و نوشتم بزرگترین کمدی قضیه همون دوبله و ترجمه بود که کاملا دو روی سکه است، یا ممکنه اذیتتون کنه یا تحتش مثل من بخندید که خنده‌دار انقدر بده مثلا اون فقط دوبله نه ها، یعنی مجموع دوبله ترجمه مثلا جوری که کلمات مثلا کنار هم چیده شدن، جوری که مثلا یه سری اینا با هم صحبت میکنن، اصلا یه جاهایی مثلا حماسی، یه جایی کوچه بازاری دارن صحبت میکنن. اصلا کلا خب من تجربه اثرای دوبلم خیلی کمه یا انقدر یه بده که نمیتونم تحمل کنم و جوری که مثلا کلمات بیان میشه اینجا حالا بگیم انقدر بد بود هر چی بود که خنده‌دار میشد و اون حداقل خنده‌دار بودن قضیه باعث میشد که من گیری به اون ندارم، مخصوصا که اصلا اگه خنده‌دار نبودم باز گیری نمیداشتم چون تلاششون با ارزشه در هر صورت. یعنی فکر میکنم چون با اولین بازی توی دنیا طرفیم که به صورت رسمی به این شکل دوبله میگیره و اصلا منو برد زمان بچگیام جی تی اس سن آندریاس و اینجور چیزا و اینکه و مثلا اون موقع من فکر میکردم دارم بازی رو اورجینال میخرم و اینطوری بودم که من بعد این بخرم، کاملا فکر میکردم میدونی اینا رو ایرانی‌ها ساختن به خاطر اینکه دوبله است و این خیلی واسم عزیزه. یعنی ما میتونیم میدونی یه تیم حرفه‌ای 4 تا آدم حرفه‌ای داشته باشیم که برن گیم‌ها رو دوبله کنن، این ببر قطعا با عشق این کارو میکنن و به خود من یه اقامت بدید بدون درآمد واسهتون 10 سال قرارداد میبندم که آقا من دوبله میکنم. حالا بدون درآمد که پول غذامو بدید حداقل، ولی خب کار در میاد. ولی آره پرنس اف پرشیا خیلی تجربه ترتمیزی بود. یعنی اگه مترویدوینیا دوست ندارید باعث میشه مترویدوینیا خوشتون بیاد. این از اون تعریفایی که من میپسندم. اثری نیستش که آقا اگه مترویدوینیا دوست داری، اگه عاشق مترویدوینیایی از این گیم خوشت میاد، خب لایک اگه ژاپن دوست داری استاد سوشیما خوشت بیاد، خب نو وی نو فاکینگ وی. مثلا اینو تو پرانتز دارم اضافه میکنم به ویدیو که هرچند اونم یه ظرافتی داره ها، خب که آقا تو کسی رو بتونی جذب کنی که مخاطب و طرفدار این ژانره، میدونه اگه چیز بد بذاری جلوش نمیاد اینو پلی بدی. ولی خب
میدونید پوینتم یه جوریه که معمولا روی اون بخش قضیه سوار میشم. اصل قضیه اینه که گوستاو سوشیما، من از سامورایی متنفرم، از ژاپن متنفرم، بیاد منو شل کنه، یعنی بیاد بگه آقا تو بیا لذت میبری، بیا من یه کاری میکنم تو سلیقت بشه سامورایی و ژاپن. پرنس اف پرشیا نمیگم خیلی سنگین و محکم این کارو میکنه ها، کلا اون اپروچ به کل بازی، گیم پلی، اکشن، پلتفرمینگ، موزیک و چه میدونم خیلی چیزا یه جوریه که تو لذت میبری. اول ویدیو بحث کردم، اگه درگیریای اون شکلی ندارید به نظر من این بازی میتونه اون جذابیت هایی که اینجا نهفته شده یا داره کشته میشه یا داره به گوه کشیده میشه توسط یه سری آدم یا هر چیزی نشون بده تا حدیشو بهتون. همین، اونقدر صحبتی ندارم راجع به پرنس اف پرشیا لاست کراون بکنم، ولی نمیتونستم راجع بهش صحبت هیچی نکنم، چون اینطورام که نه آقا این اثر اصلا نمیشه. من باید یه ویدیو سرش بدم، بعد 2-3 تا ویدیو سرش بدم. وقتی گیمی که لذت بردم کنار 20 تا تایتل تریپل ای گنده دیگه میذارم میبینم من پرنس اف پرشیا رو بیشتر دوست دارم، چرا راجبش صحبت نکنم؟ میگم این فرست ایمپرشن که اصلا کلا تلاشم اینه که 100% باشه، حالا بهونه نکنم الان، ولی خب اگه این قضیه فرست ایمپرشن استارت نخورده بودم من بازم برای پرنس اف پرشیا ویدیو میدادم. مخصوصا که میگم واقعا کم لطفی شده بگیم، یعنی واقعا کم لطفی شده. یوبیسافت این همه سال دارن میرنن بهش، کسایی که بازی میکنن، کسایی که بازی نمیکنن هم دارن میرنن بهش. حالا یه بازی خوب داده و جای حمایت شدن داره و تشویق میکنه اون کمپانیو که آقا من با پولم رنگ میدم، میگه من همچین چیزی میخوام، تو ای ولی یه چیز خوب بساز و اینا، کسی هیچ کاری نمیکنه. من بتونم بازیو تهیه میکنم، بازم سراغش میرم دوباره بازی میکنم و اگه واقعا مشکلی که داشتم از خود بازی بوده باشه و تو نسخه اصلی هم به همون مشکل بخوام بخورم، خب یه ذره سخت میشم با بازی، ولی این چیزایی که خوشم اومده حالا سرجاش میمونه. ولی خب اینجوری هم که بی خیال دیگه، اوکی شاید به خاطر همینه که اونقدر که باید توجه نگرفتید. این یکی پرنس اف پرشیا جدیدم که قرار بیاد، اونم دوست دارم پلی بدم ببینم چه جوری میشه و همین، چیز خاصی نمیمونه که بخوام توی یک حالا ویدیو فرست ایمپرشن بیشتر از این راجعش صحبت کنم دیگه. همین بود، چیزی بیشتری نبود. من داستانشو بخوام بیشتر واردش بشم چون یکم هیوی اسپویلر میشه و دست روی یه سری چیزا باید بذارم که نه، ولی کلیت قضیه باحال بود، کلیت قضیه رو خوب در آورده بودن، راحت میشد دنبالش کرد، راحت میشد حدس زد چه اتفاقی میفته، ولی همون اتفاق هم اگه میافتاد باز حال میکردم. اینکه حال میکردم واسه من کافی بود، چون یه موقعی تو پیش بینی میکنی چه اون اتفاقی که پیش بینی کردی بیفته چه نیفته، اینقدر بد میفته که حالت به هم میخوره. اینجا حداقل این بود که اوکی بود و یه سری جام که خلاص خوب سورپرایزم میکرد و پیسینگ اوکی بود و این حرفا و چیز دیگه ای نمیمونه. همین، دمتون گرم و شب روزگار خوش.